چرا همه سیگاریا از ترک کردن سیگار میترسن؟ چرا هر باری که تصمیم میگیری سیگار رو ترک کنی 1 روز 2 روز 3 روز تحمل میکنی ولی بعدش کم میاری و دوباره شروع میکنی به کشیدن؟ چرا سیگار میکشیم؟ سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدیم به روز دوم دوره ترک TTAC. خب دوستان، ما از امروز وارد بحثای جدی دوره میشیم و ازتون خواهش میکنم در کمال آرامش با جدیت تمام به بحث گوش کنین و حتما یه قلم و کاغذ کنارتون باشه. نکات مهمی رو میگیم که باید حتما یادداشت کنین و توی طول دوره مرورشون کنین. اگر هم قلم و کاغذ براتون سخته میتونین از نوت گوشیتون استفاده کنین و نکات رو حتما یادداشت کنین. همینجا ازتون خواهش میکنم حتما چنل یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله بغلش رو بزنین، نوتیفیکیشن براتون فعال بشه که زمانی که دوره جدید آپلود میشه نوتیفیکیشنش براتون بیاد، مطلع بشین و حتما ببینین و در نهایت با دیدن همه این جلسات دوره است که نتیجه حاصل میشه. خب بریم که پرقدرت وارد روز دوم دوره بشیم. چرا همه سیگاریا از ترک کردن سیگار میترسن؟ تقریبا همه سیگاریا از ترک کردن سیگار به شدت میترسن. وقتی که صحبت از ترک سیگار میشه یه هراسی تو دلشون میفته که ناخودآگاهن میخوان اینو بندازنش عقب یا سمتش نرن. چرا این اتفاق میفته؟ ما توی پیج قبلی اینستامون که بستن 400,000 تا فالوور داشتیم. وقتی که صحبت از دوره شد خیلی از بچه‌ها 1 ماه 2 ماه 3 ماه بعد تازه شروع کردن به دیدن دوره. خیلی هاشون هم اصلا شرکت نکردن. دلیلش هم همین ترسیه که در موردش داریم صحبت میکنیم. ببینید دوستان، این ترس شاید تو وجود شما هم باشه. شما فکر میکنید که با ترک کردن سیگار لذت هایی که الان دارید از زندگیتون میبرید و دیگه نمیبرید. شما فکر میکنید که با ترک کردن سیگار اصلا زندگی غیر ممکن خواهد بود. شما فکر میکنید که اگر سیگار رو ترک کنید روابط اجتماعیتون از دست میدین. شما فکر میکنید که اگر سیگار رو ترک کنین دیگه سفر حال بهتون نمیده، شما رفتن دیگه اون لذت قبلی رو نداره. اینا فکراییه که سالها از زمانی که سیگار رو شروع کردین تا الانی که دارین این دوره رو میبینین توی مغزتون کاشته شده و نهادینه شده. این تجربه شخصی من و بچه هاییه که توی دوره قبل شرکت کردن و سیگار رو ترک کردن. باور کنید زندگی بدون سیگار خیلی لذت بخشتر از زندگی با سیگاره. پس لطفاً این دوره رو تا انتها ببینید. اگر شروع نکردید نترسید. ببینید با دیدن این دوره وضعیتتون از وضعیت فعلی که دارین بدتر نمیشه. قطعاً 97% کسایی که این دوره رو دیدن سیگار رو ترک کردن. من میگم اصلا در بدترین حالت شما جزو اون 3% باشین که ترک نکردین. چیزی از دست میدین؟ در انتهای دوره اگر حتی نتونین سیگار رو ترک کنین یه سری اطلاعات مفید در مورد چیزی که روزی 20 بار دارین مصرفش میکنین به دست میارین. یه دید قشنگتر، یه شناخت بهتر نسبت به سیگار به دست میارین. همینو بس. و اگرم که سیگار رو ترک کنین قولی که شاید سالها درگیر ترک کردنش بودین و همه سیگاریا درگیرشن شکست میدین و سیگار رو ترک میکنین. من بهتون قول میدم با دیدن این دوره و انجام دستورالعمل‌هایی که بهتون میدم سیگار رو ترک خواهید کرد. پس نترسین از این تصمیمی که میخواین بگیرین. این تصمیم بعد از ترک سیگار تبدیل میشه به مؤثرترین تصمیمی که توی طول زندگیتون گرفتین. بله شاید بارها تلاش کردین سیگار رو ترک کنین ولی نشده. شاید بارها تصمیم گرفتین، 1 روز 2 روز 3 روزم پایبند بودین به تصمیمتون، به ارادتون، ولی نشده و ناامید شدین از ترک کردن این سیگار. دلیلش اینه که شما با قدرت اراده خواستین سیگار رو ترک کنین.
99% راه‌های ترک سیگار، 99% جلساتی که برگزار میشه بابت ترک سیگار بر پایه اینه که شما رو بیان با مضرات سیگار آشنا کنن. میان به شما میگن که آقا سیگار سلامتیتون رو میگیره، سیگار دندوناتون رو زرد میکنه، سیگار باعث سرطان ریه میشه، سیگار باعث سرطان قلب میشه، سیگار پوستتون رو چروک میکنه، سیگار فلان بیسار. میان یه سری دلیل و مدرک کنار هم میذارن که شما سیگار رو ترک کنی و این باعث میشه که شما بدتر بترسی. ترس وجودتو برمیداره. سیگاری هم که بترسه احتیاج بیشتری به سیگار پیدا میکنه و فکر میکنه اون سیگاره قراره این ترسه رو ازش بگیره و آرومش کنه و میره دوباره سیگار روشن میکنه. متاسفانه روش ترک سیگار با اراده توی 95% اوقات شکست میخوره. چرا؟ چون فرد میفته توی چرخه باطلی از ترک. اون چرخه باطل چیه؟ شما از مضرات سیگار میشنوید، یه تبلیغ تلویزیونی میبینید، دکتر بهتون میگه، پزشک بهتون میگه، میشینید یه ویدیوی انگیزشی نگاه میکنید در مورد اینکه آقا سیگار میکشتت، سیگار از عمرت کم میکنه و این مسائلی که هست و همه سیگاری ها هم میدونن. همه ما میدونیم که چرا نباید سیگار بکشیم. شما وقتی اینا رو نگاه میکنی مغز درگیر میشه، وجودت ترس ور میداره. این ترسه در بهترین حالت باعث میشه که شما تصمیم بگیری که دیگه سیگار نکشی. شما شروع میکنی به سیگار نکشیدن و به اصطلاح ترک سیگار. مغزت شروع میکنه به این که تو تا دیروز سیگار میکشیدی، چرا الان دیگه سیگار نمیکشی؟ تو به سیگار نیاز داری. تو وقتی عصبی میشی باید سیگار بکشی، تو وقتی فلان میشه باید سیگار بکشی. این کارو نکن با خودت. همش طلب سیگار میکنه و تمنای سیگار داره از شما. شما خب به خودت قول دادی که دیگه این سیگار رو نکشی و هر بار میای سرکوب میکنی مغزتو. نه سیگار نمیکشم برای اینکه سرطان میگیرم، نه سیگار نمیکشم برای اینکه قرار دندونام از دست بدم، نه سیگار نمیکشم چون عمرمو کم میکنه. همین فکرایی که داری میکنی، راهی که داری اون سیگار رو ترکوب میکنی باعث میشه تو بدتر بترسی و احساس نیاز بیشتری بکنی به سیگار. و اینجوریه که بعد از ترک به روش‌های سنتی و روش‌هایی که باب شده عصبی میشی، پرخاشگر میشی، انرژیت میفته، خوابت به هم میریزه. خانواده میگن بابا بیا برو بکش، بیا برو سیگارتو بکش، بابا چیکار داری میکنی با ما؟ و حس بدبختی و بیچارگی میاد سمتت. و بعد از 1 روز، 2 روز، 3 روز، 1 سال، 2 سال، 3 سال سیگارو میکشی. چون تو با این روش‌های ترک تبدیل به یه آدم غیر سیگاری نمیشی. بعد از ترک تو تبدیل به یه آدم سیگاری میشی که داری سیگار رو ازش میگیری و تا آخر عمرت تمنای سیگار تو وجودت هست. تا آخر عمرت حس نیاز تو به سیگار داری، فقط قول دادی به خودت که سیگار نکشی و این وسوسه ها هیچ وقت بین نمیره. هر باری که ببینی یه نفر داره سیگار میکشه پیش خودت میگی که چرا من نمیتونم سیگار بکشم؟ هوس سیگار کردم. میری توی جمعی که همه سیگار دارن میکشن عصبی میشی، اصلا سعی میکنی از اون جمعه بیای بیرون، ارتباطات از دست میدی، خوشخلقی تو از دست میدی و تبدیل میشی به یه آدم بد اخلاق سیگاری که خودشو از سیگار محروم کرده. روش ترکی که من دارم بهتون میگم کاملا متفاوت و متمایز با این روش ترک و تنها روشیه که شما میتونی باهاش سیگار رو ترک کنی و تبدیل به یک آدم غیر سیگاری خوشحال بشی. سوالی که تو اکثر دوره‌های ترک هست اینه که میگه چرا سیگار نکشم؟ برای اینکه سرطان میگیرم، برای اینکه اذیت میشم و و و و و. ما میایم این سوال کلا تغییر میدیم. چرا سیگار میکشیم؟ وقتی این سوال عوض بشه کلا بازی تغییر میکنه. چرا احتیاج دارم به سیگار کشیدن؟ من چرا حس میکنم باید سیگار بکشم؟ دلیلتون چیه؟ اینو تو کامنت ها بنویسین.
اون قلم و کاغذی هم که گرفتیم بیاریم بالا، بنویسین این سوال مهم و بالای صفحه بنویسین: چرا سیگار میکشم؟ 10 تا جواب برای این سوال بنویسین، یادداشت کنین. اعتماد به نفسم زیاد میشه، استرسم رو کم میکنه، ترسم رو کم میکنه، وقتی عصبی میشم اوکی میشم. ما دونه دونه این موارد رو بررسی میکنیم توی این جلسه و جلسه بعدی که چالش دوره دوم حساب میشه و فردا منتشر میشه. سیگاریا از روز اولی که سیگار رو شروع میکنن هیچ وقت به این فکر نمیکنن که یه روزی محتاج این میشن که سیگار رو ترک بکنن و به هر دری که میزنن نمیتونن ترکش کنن و یه بار تلاش میکنن، 2 بار، 3 بار، 10 بار، 100 بار تلاش میکنن بابت ترک کردن سیگار با روش اراده و این 100 بارش هم شکست میخورن و معمولا سیگار رو انقدر توی فکرشون قدرتمند میکنن که وقتی این سوال رو میشنون که چرا ما سیگار میکشیم، شروع میکنن به آوردن دلایل منطقی برای اینکه سیگار کشیدنشون رو منطقی جلوه بدن. یکی از مهمترین جوابایی که شاید خیلی از سیگاریا بدن اینه که ما سیگار کشیدن رو دوست داریم، ما به سیگار کشیدن علاقه داریم. من معمولا از این افراد سوال دومی که میپرسم اینه: اگر با علمی که امروز نسبت به سیگار داری و اینکه سالها سیگاری هستی یا سیگار رو تا یه حدی میشناسی، اگر برگردی به روز اولی که هنوز لب به سیگار نزده بودی، واقعا اون یه نخو میکشی یا نه؟ و جواب کاملا معلومه: نه. سوال دومی که ازشون میپرسم اینه: اگر سیگار کشیدن رو دوست داری و فکر میکنی کار قشنگیه و حال میکنی باهاش، اگر الان بچه داری یا پس فردا قرار بچه دار بشی، میری به بچت بگی که پسرم، دخترم، بیا یه نخ سیگار بگیر بکش، خیلی چیز باحالیه، خیلی لذت بخشه، این کارو میکنی یا نه؟ و جواب این سوالم کاملا مشخصه: نه. اگر واقعا سیگار کشیدن دوست داشتنیه، خب ما باید به عزیزانمونم معرفیش کنیم. پس این جواب یه جواب کاملا غیر منطقیه. سیگار کشیدن اصلا عادت قشنگی نیست و سیگار کشیدن هیچ لذتی نداره. سیگار کشیدن ما هممون میدونیم که یه عادت کاملا غلطه، یه عادت کاملا مخربه و یه چیز واقعا نفرت انگیزه. بخاطر همین به کسی هم معرفیش نمی کنیم، چون خودمون انداختیم تو این دام و هیچ راهی بابت رهاییش تا حالا پیدا نکردیم. سعی میکنیم خودمون رو با همین دلیل مسخره قانع کنیم. و جواب بعدی که شاید جواب خیلی از سیگاریا باشه اینه: ترک کردن سیگار واقعا سخته و من از ترک کردنش میترسم. دوستان، میخوام یه موضوعی رو باز کنم براتون. از نظر من سیگار کشیدن سخت تر از سیگار نکشیدنه. من زمانی که سیگاری بودم و چالشایی که داشتم و سختیایی که توی اون دوره تجربه میکردم باعث شدن به این نتیجه برسم که الانی که دیگه سیگار نمیکشم زندگی خیلی راحت تره. زندگی یه آدم سیگاری رو با هم دیگه بررسی کنیم. هر روز باید بره سوپرمارکت و یه پاکت سیگار بخره. شروع میکنه به سیگار کشیدن. تو طول روز دائم باید به این فکر باشه که یه جایی پیدا کنه که بره سیگار بکشه. وقتی یه مسافرت میخواد بره، باید بره 5 پاکت 6 پاکت سیگار بگیره، مازاد با خودش ببره که نکنه اونجا یه وقت سیگارشو پیدا نکنه. و وقتی که سیگار میکشه ناخودآگاهاً به این فکر میکنه که من چرا این لعنتی رو دارم میکشم؟ چرا رفیقم، دوستم، آشنام سیگار نمیکشه؟ وقتی توی جمعی میره که هیچ سیگاری وجود نداره و فقط این یه نفر سیگاریه، مجبور میشه که نسخی رو تحمل کنه و حداقلش اینه که هر یه ساعت یه بار بره تو بالکن وایسه یه سیگار بکشه. بعدش هم بره در صورتشو بشوره که بوی سیگار بقیه رو اذیت نکنه. سر سفره غذا دائم داره به این فکر میکنه که این غذا کی تموم میشه که من پاشم برم یه نخ سیگار بکشم.
این حرفا همش چرت و پرته که بعد از غذا سیگار حال میده. نه، اون سیگاری مجبوره که بره بعد از غذا سیگار بکشه. به خاطر همینم میاد به من و تو میگه که سیگار بعد از غذا خیلی حال میده، که اون کار خودشو بیاد منطقی جلوه بده. ولی از درون اون سیگاری میدونه که سیگار کشیدن اشتباهه و دائما تو این زجر است، دائما احساس بدبختی و بیچارگی میکنه، دائما خودشو برده سیگار لعنتی میدونه. وقتی سیگار رو ترک میکنین متوجه میشین که واقعا سیگار کشیدن سخت‌تر از سیگار نکشیدنه. و بله، ترک سیگار اگر به روش خودش نباشه کار بسیار سختیه. مثل این میمونه که شما یه مسیری رو رکاب میزنی، مثلا میخوای از این شهر بری یه شهر دیگه، ساعتها رکاب میزنی پشت یه دوچرخه‌ای که گذاشتیش رو دنده سنگین 100 کیلومتر رکاب میزنی، 1 کیلومتر مونده برسی به مقصد، انگار دوباره برت میگردونن میزننت اول مسیر و دوباره رکاب میزنی این 100 کیلومتر رو میری. به محض اینکه میبینی اون ته روشنیه، میبینی اون ته شهریه که میخوای برسی بهش، میبینی که اون مقصدی که براش رکاب میزدی رو از دور میبینی، دوباره برات میگردونن میارت اول مسیر. خب معلومه بعد از 2 بار 3 بار رفتن این مسیر دیگه نایی تو بدنت نمیمونه و رفتن این مسیر تبدیل میشه به سخت‌ترین کار ممکن و انگار اصلا دیگه تو مغزت این نهادینه میشه که نمیشه این مسیر رو رفت. ترک کردن سیگارم تو مغز خیلی از سیگاریا اینجوری شده. توی سیرک ها وقتی فیلا خیلی بچن میان با یه طناب مشخص میبندنشون به یه میله نازک. این بچه فیل بارها تلاش میکنه ولی خب هیچ وقت نمیتونه نه طنابو پاره کنه نه اون میله رو کج کنه، چون زورشو نداره. و این فکر کاملا نهادینه میشه توی مغز فیل که من هیچ وقت نمیتونم این طنابه رو پاره کنم یا اون میله رو کج کنم و آزاد بشم. به مرور زمان اون فیله بزرگ و بزرگتر میشه، وزنشون شاید به 1 تن 2 تن 3 تن هم برسه که با یه بار تلاش کردن اون طنابو که پاره میکنن هیچی، اون میله رو میتونن از جاش بکنن و برن. ولی چون توی مغزشون این نهادینه شده که من هیچ وقت پس این بر نمیام، هیچ وقت دست به تلاش نمیزنن. این جریان ما سیگاریاست. انقدر این سیگار بزرگ شده توی مغزمون، یه سری حرفایی میزنیم سیگار استراحت داره ولی ترک نداره. هر کی سیگار رو ترک کرده اصلا سیگاری نبوده. من حرفم این نیست که روش ترک من خیلی آسونه، نه، حرفم اینه که چرا ترک کردن سیگار رو اینقدر تو مغزتون سخت کردین. حرف من اینه که بله، روش ترک سیگار با اراده به شدت سخته و حق میدم بهتون، ولی شما به روش TTAC راحت تر از اون چیزی که فکر میکنین سیگار رو ترک میکنین. چرا اینجوریه؟ برای اینکه اصلا اساس ما تو این دوره فرق داره با دوره هایی که با راه هایی که بارها تجربه کردی و موفق نشدی. لطفاً ترک سیگار رو انقدر تو مغزتون سخت نگه ندارین و بدونید که بر پایان این دوره مثل یه معجزه میمونه براتون. سیگار رو راحت تر از اون چیزی که فکر میکنین میذارین کنار، یعنی اصلا علاقه دیگه بهش ندارین و تبدیل به یه آدم غیر سیگاری کاملا شاد میشین، نه یه آدم سیگاری که از سیگار خودشو محروم کرده. لطفاً کاری که بهتون گفتم رو انجام بدین. در جواب این سوال که چرا سیگار میکشیم 10 تا جواب، حداقل 10 تا جواب بنویسید. سیگار آرومم میکنه، سیگار آرامشم رو زیاد میکنه، سیگار اعتماد به نفسم رو زیاد میکنه، سیگار وقتی عصبی میشم منو اوکی میکنه، سیگار وقتی. اینا رو بنویسین و لطفاً زیر همین پست کامنت بکنین. با حل کردن همین گره های ذهنی که توی مغزمون کاشته شده است که باعث میشه ما سیگار رو راحت تر توی این دوره ترک بکنیم.
جواباتون رو بنویسین. فردا که چالش تکمیلی امروز دوره رو ما ویدیوشو ضبط میکنیم و منتشر میکنیم، من از توی دل همین کامنت هایی که شما گذاشتین دونه دونه دلیلاتون رو میگم و بهش توضیح میدیم و با هم دیگه به این نتیجه میرسیم که این دلیل کاملا غیر منطقیه و فقط بهانه‌ایه که ما تو مغز خودمون ساختیم و داریم ازش تبعیت میکنیم برای سیگار کشیدنمون. امروز بچه ها بحثای جدید، بحثای مهم دوره تازه شروع شده. امروز اولین جلسهش بود. کم کم میرسیم به کارکرد نیکوتین، کم کم میرسیم به بحث شستشوی مغزی. راهکارهایی رو بهتون میدم که توی طول دوره باید انجامش بدین. شب به شب تو طول روز بنویسین، مرور کنین، بیاین نگاه بکنین و مطمئناً بهتون قول میدم که در پایان این دوره به طرز شگفت‌انگیزی سیگار رو ترک میکنین و اصلا باورتون نمیشه که چه جوری شد که این سیگاری که من انقدر درگیرش بودم و این غول بیشاخ و دمی که تو مغزم ساخته بودم الان نه بهش میلی دارم، حس نفرت نسبت بهش پیدا کردم. حتی یه نفری میبینم که داره سیگار میکشه سعی میکنم ازش دور شم، بوی دودش حتی دیگه منو اذیت میکنه. لطفاً این دوره رو به کسایی که سیگاری هن و نیاز دارن به ترک سیگار معرفی کنید. لطفاً کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید. لطفاً زنگوله بغلش رو بزنین نوتیفیکیشن براتون بیاد که از دوره جا نمونین. لطفاً این دوره رو مو به مو تا آخرش نگاه کنید و لطفاً راهکارهایی که بهتون میدم و عملی کنید و ازشون استفاده کنید. با انجام دادن این کارا قطعاً سیگار رو برای همیشه ترک میکنید و آزادانه زندگی میکنید. به امید سلامتی همه مردم جهان. مخلص.